پاکستان یک کشوری خیلی به ما نزدیک و خیلی از ما دور. اسم نظامش شبیه مال ایرانه روی کاغذ. یک کشور مسلمانه که البته نزدیک 3 برابر ایران جمعیتش، الان 2.5 برابر ایران جمعیتشه، دومین مرز طولانی رو داره با ایران. اسم بنیانگذار کشورشون روی یه خیابون مهمی در مرکز تهران هست و سرود ملیشون هم به فارسیه، ولی نه ما دقیق و درست میفهمیم چی داره میگه توش، نه خودشون میفهمن. یعنی نه بیشتر خود پاکستانی ها میفهمن، پاکستانی های امروز میفهمن. و از این گذشته کلا هم اگه یه خورده فکر کنیم چیز زیادی ما از داستان پاکستان نمیدونیم. هر چی که میدونیم همونی که از اخبار شنیدیم احتمالاً. برای همین فکر میکنم خوبه 45 دقیقه بریم وقت بذاریم ببینیم این پاکستان چه جور کشوریه و داستانش چیه. پاکستان رو که نگاه میکنیم چی میبینیم؟ از اخبار اگه وضع سیاسیشو دنبال کنیم یه کشوری میبینیم که چند دهه است داره یه سیکل معیوبی رو طی میکنه. یک دولت غیر نظامی میاد سر کار، یه مقداری دموکراسی سر کلش پیدا میشه، امیدوار میشن مردم، بعد کار جلو نمیره، مشکلات زیاد میشه، ناامیدی میاد، بعد کودتا میاد، حکومت نظامی میاد که من میام که سامان برقرار کنم، اولش هم محبوب ممکنه بشه، یه مقدار مبارزه با فساد هم ممکنه بکنه، بعد میفته دوباره توی چرخه ناکارآمدی و بعد دوباره یه جای دولت غیر نظامی میاد سر کار و دوباره قصه از سر نو. چرا اینطوریه؟ چی اصلا داستان این کشور چیه؟ داستان پاکستان در واقع از هند شروع میشه دیگه. همین هندی که الان ما همش میبینیم که با هم دیگه سرشاخن، این گاردای مرزیشون هر از گاهی میبینیم توی وضع یه هوا خنده‌داری میان جلوی هم سفارایی میکنن، یک مراسم نمایشی، از یه طرف نمایشی از یه طرف خیلی جدی انگار اجرا میکنن و پا میکوبن و میرن و اینا قصهشون مشترکه. داستان هند رو وقتی تعریف میکردیم گفتیم که بعد از قرنها حکومت‌های مختلف قوی و ضعیف و اینها در هند از یه جای بریتانیایی‌ها در شبه قاره هند حاکم شدن و یه دوره 200 ساله استعماری داشتیم. 100 سال دست کمپانی هند شرقی، بعدم 100 سال به دست دولت بریتانیا. بعد مبارزات استقلال خواهانه اینها بالاخره نتیجه داد. در دنیای بعد از جنگ جهانی دوم که بریتانیا هم دیگه تاب و توان مستعمره داری نداشت، دنیا هم دیگه عوض شده بود، بریتانیایی ها رفتن و هند مستقل شد. حرف دقیق تر اینه که بگیم بریتانیایی ها رفتن و شبه قاره هند در واقع 2 کشور شد، یکی شد پاکستان و یکی شد هند. داستان هند رو اینجا تعریف کردیم، حالا اینجا میخوایم داستان پاکستان رو، یعنی میخوایم ببینیم که اصلا چی شد که اینا از هم جدا شدن، چرا شبه قاره شد 2 کشور، ایده چی بود و چه نتیجه هایی داشت. پاکستان الان 75 سال بعد از درست شدنش چه کشوریه، اینکه یک کشور اینطوریه چه ربطی داره به ایده هایی که اون موقع داشتن و خلاصه یه مقدار درباره این سوال ها و درباره وضعیت پاکستان کنجکاوی کردیم. اینجا میخوایم چیزایی رو که فهمیدیم یکم با هم مرور کنیم. اول ولی بریم جغرافیاش رو ببینیم. پاکستان جاش اینجاست، در جنوب آسیا بین چین و هند و ایران و افغانستان. یک خط ساحلی طولانی داره در جنوب و کوههای بلندی داره در شمال، رشته کوههای قراقرام و هیمالیا و هندوکش در پاکستان، در شمال پاکستان به هم میرسن، در شمال غربی. کلا طبیعتش خیلی متنوعه. یک کلید واژه‌ای که با پاکستان داشته باشیم همین تنوع، واقعا از اقلیم و طبیعت توش متنوع هست، بعداً در فرهنگ و اینهاش هم میبینیم. ولی همین طبیعتش توش از قله‌های 8000 متری داره. قله 8000 متری قله‌ای مثل کیتو، دومین قله بلند دنیا تو پاکستانه، تا جلگه‌هایی، تا بیابون‌های اینطوری. هم رودخانه‌های پرآبی داره مثل سند که محل شکلگیری یکی از تمدن‌های اولیه بوده، هم جنگل‌های این شکلی داره که وقتی من اولین بار عکسش رو دیدم مثلا باورم نمی‌شد که این پاکستانه. هم این پاکستانه، هم این پاکستانه.
این موقعیت و جغرافیای طبیعی که داره پاکستان رو کشور 4 فصلی میکنه. ولی داستان تاریخ سیاسیش چیه؟ اصلا داستان جدا شدنش از هند چیه؟ اینو برای اینکه ببینیم باید بریم به دهه‌های آخر استعمار. بریم مثلا اول شروع کنیم از دهه‌های آخر قرن 19، سالهای 1880. ببینیم که اونجا چه اتفاقی داره میفته. اون موقع در هند داره کنگره ملی هند داره درست میشه. یک سازمان یافته داره میشه مبارزه استقلال طلبی هندی ها در هندی که در شبه قاره هندی که خب سرزمین خیلی بزرگیه. شبه قاره هند اون روز هند امروز رو داره، پاکستان امروز رو داره، بنگلادش رو توش داره و توش آدمایی هستن از دینهای مختلف. یعنی هندوها هستن، مسلمونا هستن، سیک ها هستن، جینیست ها هستن، مسیحی هستن، یهودی هستن، پارسیان زرتشتی هستن و خلاصه خیلی متنوع از نظر مذهبی شبه قاره هند. از نظر قومیتی هم همینطور، از نظر زبانی هم همینطور. بعد در مبارزه با استعمار این کنگره ملی هند شروع میکنه به پا گرفتن که رهبران اصلیش عمدتاً هندو هستن. گاندی که بعداً پدر ملت هند شد هندو بود. جواهرلال نهرو که بعداً اولین نخست وزیر هندوستان شد هندو بود. اون سردار پاتل که بعداً معروف شد به مرد آهنین هند هندو بود. خلاصه بیشتر اینایی که در کنگره ملی هند بودن هندو بودن. در کشوری که گفتیم خیلی متنوع بود. حالا اینو داشته باشیم. از این طرف بریتانیایی هم نمیخواستن که مسلمون ها بیان و به این کنگره ملی هند بپیوندن، توش قدرت بگیرن و بهش قدرت زیاد بدن، چون اون وقت قدرت مبارزان ضد استعمار خیلی زیاد میشد اگه اینا با هم یکی میشدن. برای همین اینا هم در آتش اختلافی که البته از قبل بین هندوها و مسلمان ها بود و وجود داشت دمیدن و شدیدش کردن. مخصوصا میگم وقتی نشانه های از این دیدن که این مسلمان ها دارن به کنگره نزدیک میشن، دیدن که اختلاف اینها به نفعشونه و اینطوری تفاوت های دینی، فرهنگی، اجتماعی که اینها داشتن بیشتر و بیشتر تبدیل شد کم کم به اختلاف سیاسی. میتونست نشه دیگه، میتونست اینا از نظر سیاسی یکی باشه، سازمانشون، هدفشون و کارشون، ولی کم کم اختلافشون اختلاف سیاسی هم شد. از اوایل قرن 20 یک تعدادی از رهبران مسلمان‌های هند اصلا احساس کردن که این کنگره ملی زیادی هندوه. انگلیسی ها هم احتمالاً یه خورده دل به دلشون دادن و اینا رفتن یه چیزی درست کردن به نام مسلم لیگ، لیگ مسلمانان، اتحادیه مسلمانان. اینطوری که وقتی یک انتخابات مانند محدودی هم شروع شده بود در همون دوره که هنوز بریتانیایی‌ها بودن، در یک سطح‌های انتخابات محلی گذاشته بودن، میگفتن مسلمان‌ها چون اقلیت بودن، چون کمتر از هندوها بودن، یک سری صندلی باید برای خودشون داشته باشن. یعنی چی؟ یعنی در انتخابات یک سری صندلی‌ها برای این بود که مسلمان‌ها برن نماینده خودشون رو انتخاب کنن در اون حالا شورایی که انتخاب میشد. خود انتخابات شاید خیلی مهم نباشه، ولی این حرکت مهمی بود به خاطر اینکه تفکیک دینی رو که وجود داشت بهش صورت سیاسی میداد. اینا مقدمه خیلی مهمیه برای اتفاقی که بعد از استقلال میفته که توش اصلا هویت ملی سیاسی بر اساس دین تعریف میشه. میگم میتونست اینطوری نباشه، همش به این فکر کنیم که میتونست اینطوری نباشه ولی اینطوری شد و ریشه خیلی از گرفتاری‌ها هم همینجاست. حواسمون هم باشه داریم الان درباره دوره حرف میزنیم که اول قرن 20 انگلیسی‌ها نه تنها هنوز نرفتن بلکه به فکر رفتن هم نیستن. یعنی ما الان با درایت پسنگر تاریخی نگاه میکنیم میگیم که خب معلوم بود دیگه اینا دهه‌های آخر استعمار بود و اینا داشتن میرفتن اینا. ولی اینطوری نیست. اون موقع فکر نمی‌کردن دارن میرن، برنامه‌شون موندن بود، برنامه‌شون ادامه استعمار. و این جداسازی بین هندوها و مسلمان‌ها رو راهی می‌دیدن که قدرت خودشون رو اونجا تثبیت بکنن. و جالب هم هست بعداً برعکس رهبران کنگره که میرن توی مبارزه و زندانی میشن و اینا، رهبران مسلم لیگ عمدتاً کارشون رو ادامه میدن، زندان اینا نمیافتن. خیلی رهبران مسلم لیگ یعنی کی؟ آدم معروفی که ما ازشون میشناسیم کیه؟ آدم معروفی که اسمش رو احتمال خیلی زیاد شنیدیم،
محمد علی جناحه. محمد علی جناح اسمش الان روی این خیابونی هست که آزادی رو وصل میکنه به آریا شهر. ایشون مسلمون بود، در خانواده مسلمانی به دنیا آمده بود. جوان‌تر که بود یه خورده گرایشات غربی داشت و آداب و رفتارش هم انگلیسی بود و به خود با طبقات پایینم خیلی سختش بود ارتباط بگیره. و از نظر سیاسی هم اینطوری که من فهمیدم اوایلش دنبال اتحاد سیاسی بود بین هندوها و مسلمونا. اما یه جایی شاید دید مثلا با اینکه با مثلا وجود گاندی و نهرو و اینا شانسی برای رهبری کنگره نداره، شاید هم واقعا به این نتیجه رسید، به این عقیده رسید که اینطوری اصلا بهتره. رفت دنبال این که نه، ما مسلمانان نباید بریم تو کنگره، ما باید بریم هویت سیاسی و ملی جداگانه خودمون رو درست بکنیم. یعنی یه جایی تغییر عقیده داد. و یک کسی هم که انگار در این تغییر عقیده نقش داشت، بازی اسم برای ما آشناییه، اقبال لاهوریه. اگه بگیم جناح رهبر سیاسی این حرکت بود، اقبال ایدئولوگش بود، از رهبران فکریش بود. اقبال لاهوری فیلسوف مسلمان شاعری بود که ایده های مهمی داد واقعا به دنیای فکری مسلمان ها اول قرن 20 و البته خودش زنده نموند که سرنوشت اون ایده ها رو و نتیجه اجرا شدن بعضی هاشون رو ببینه. قبل از اینکه اصلا جنگ جهانی دوم شروع بشه که مقدمه استقلال هند بود، قبل از شروع جنگ ایشون از دنیا رفت. ما احتمالاً بیشتر به عنوان شاعر میشناسیمش، شعر فارسی زیاد ازش هست، تو کتاب دبیرستان ما یادمه که شعر ازش بود، ولی بجز شاعری ایشون متفکر خیلی مهمی بود، از جمله در شکل دادن ایده امت اسلامی در قرن 20 و هویت ملی درست کردن بر پایه اسلام و این حرفا آدم مهمی بود. روی تغییرات فکری سیاسی محمد علی جناح هم اثر زیادی گذاشت. روی بعضی از چهره‌های مؤثر فکری ایران قرن 20 هم ایشون اثرگذار بود که حالا شاید جای دیگه درباره اون صحبت کردیم. جناح خلاصه اینطوری تغییر عقیده داد. تغییر عقیده‌اش یه خورده توش تغییر برند و اینا هم داشت، لباس پوشیدنش هم عوض شد و رفت فکرش هم سمت این که مسلمونا و هندوها اصلا کنار هم نمیتونن زندگی کنن. اصلا گفت مسلمونا یک ملت دیگری هستن. یعنی ملیت رو اومد روی دین تعریف کرد. گفت هند یک کشور نیست، هند یک ملیت نیست، هند یک شبه قاره است تشکیل شده از ملیت‌های مختلف. ما اینجا ملت هندو داریم، ملت مسلمان هم داریم. حالا که ما دنبال استقلال هستیم، استقلال از استعمار هستیم، ما مسلمونا هم کشور خودمون رو میخوایم. نباید یک کشور هند مستقلی درست بشه ما مسلمونا توش اقلیتی باشیم، اقلیت بشیم در هند مستقل. همیشه اقلیت خواهیم موند چون ترکیب جمعیتی که عوض نمیشه. ما اقلیت جمعیتی هستیم، پس فردا لابد میشیم اقلیت سیاسی. سیستم دموکراسی میخواد بشه، هر نفر یک رأی میخواد بشه، ما هم کمتریم، همیشه اقلیت میمون. و میگفت تو این بازی ما همیشه بازنده ایم. چرا بازنده ایم؟ چون ما یه دونه تاس داریم، شما 3 تا تاس داریم. با 3 تا تاس شما هر طور بازی کنین برنده ایم. یه فرضای زیادی پشت این طرز فکر هست. حالا کسی خیلی ایده نداره که این دموکراسی که قراره اینجا بیاد چطوری قراره کار بکنه، ولی فرضش اینه که مسلمونا تا ابد میخوان به مسلمونا رای بدن، هندوها فقط میخوان به هندوها رای بدن، مهمترین مسئله در تصمیم گیری همیشه دین اینها خواهد بود و برای همین ما برای اینکه تا ابد اقلیت سیاسی نمونیم، چون اقلیت مذهبی هستیم، تا ابد میخوایم اقلیت سیاسی نمونیم، باید اصلا خودمون رو از اینا جدا کنیم. ما ملت دیگری هستیم، ملت مسلمان. حالا ملت مسلمان اون موقع صحبت پاکستان فکر کنم نه. پس خلاصه گفتن ما اینو نمیخوایم، ما کشور میخوایم. ما میخوایم وقتی انگلیسی‌ها اینجا رفتن ما مسلمان‌ها هم کشور خودمون رو داشته باشیم و از هند جدا بشیم. این فکرها سنگ بنای تأسیس کشور پاکستان. هر چیزی در این دنیا اول یک ایده‌ای بوده در سر یک کسی. من خیلی به این فکر میکنم که کلا هر چیزی، این خودکار، این میز، این کامپیوتر، این اپلیکیشنی که شما دارید توش ویدیو رو میبینید، همه اینا، همه چی تو دنیا یه روزی یک ایده‌ای بوده در سر یک کسی. بعد
یا یک کسانی. این کم کم تبدیل شده در یه فرایند طولانی و پیچیده‌ای به این چیزی که الان هست. حالا پاکستان هم که الان یک کشوریه، یک زمانی یک ایده‌ای بود در سر یک کسی و کسانی. برای همین این حرکت خیلی مهمی بود. نتیجه کار اینا فقط این نبود که بعداً یک کشور جدیدی درست شد. اینا آمدن گفتن که خب کشور میخواد درست بشه، این مردمانی که با هم میخوان کشور بشن، اینا که تا حالا با هم کشور نبودن که، ما میخوایم بکنیمشون یه ملت، با چی باید بچسبونیمشون به هم، ملتی میخوایم بسازیم. ما از این حرفا واقعا ممکنه درک خیلی درستی نداشته باشیم، چون ایران بوده واقعا، تا بوده. این برای همه کشورهای دنیا صدق نمیکنه. خیلی از کشورها تاریخ تأسیس دارن، حالا بعضی‌های خورده قدیمی‌تر، بعضی‌ها مثل پاکستان خیلی هم قدیمی نیستن. گفتن ما این ملت رو می‌خوایم بسازیم. با چی بسازیم؟ چسب این ملتی که میخواد درست بشه چیه؟ اسلامه. مسلمون‌ها از قومیت‌های مختلف، از منطقه‌های مختلف شبه قاره، چون مسلمون هستن، میان و میرن میشن توی یک کشور، میشن ملت مسلمان. هر کدوم از جمله‌هایی که اینجا میگیم رو واقعا کلی میشه بهش فکر کرد که چه اثری داشته در گرفتاری‌های امروز پاکستان و در سرنوشتی که پاکستان پیدا کرده تا حالا. همین حرف ساده واقعا خودش کلی جای سوال داره. چطوری میشه گفت کی مسلمونه کی نیست؟ وقتی شما میگی که ملت مسلمان میخوام درست کنم، هر کی مسلمونه بیار اینجا، یعنی چی این حرف؟ اصلا یعنی چی؟ چطوری میشه فهمید کی مسلمانه؟ بعد شما اصلا گفتی مسلمانه، وارد اختلافات مذهبی اینا میشیم. مگه همه مسلمونا همدیگر رو مسلمون میدونن؟ چطوری میخوای مختصات دینی اینها رو تعریف بکنی؟ اختلافات اینهایی که مسلمون هستن با همدیگه مگه کمتر از اختلافاتشون با بقیه است؟ انقدر فرقه های مختلف از مسلمون ها هست در پاکستان، انقدر شاخه های مختلف هست، ما بعضیشون رو شاید اسمش هم نشنیده باشیم. یعنی اگه بخوایم دسته‌بندی بکنیم مردم رو از روی دینشون، از روی مذهبشون، ته نداره. تا بخوای میتونی ریز بشی و بازم به چیزهای جدید برسی. من یه خوری که بهش فکر میکنم، بیشتر از این که ببینم اینا دارن دور یه چیز مشترکی جمع میشن، به نظرم میاد که دارن از ترس یه چیزی انگار کنار هم جمع میشن. بیشتر از این که ما هم فکرها با هم متحد بشیم، انگار توش این هست که ما که از آن دیگری میترسیم بیایم به هم بچسبیم. و خب حالا داوری درباره این که این تصمیمی که رهبران مسلم لیگ و جناح گرفتن چقدر تصمیم درستی بوده، این داوری با تاریخ و ما الان شاید اصلا بازه زمانی اونم به اندازه کافی بزرگ نباشه که اینو بتونیم بفهمیم. ولی اینو میتونیم ببینیم که موقع خیلی جالبی داشته این فکر مطرح میشده، موقع مهمی این ایده ها داشته مطرح میشده. گفتیم اینا دوره قبل از جنگ بود، اوایل قرن 20 بریتانیایی خیال رفتن نداشتن. این ایده ها وقتی خیلی جدی‌تر شده بود، داریم میرسیم به سالهای قبل از جنگ. محمد علی جناح دیگه خیلی فعال شد، مخصوصا در سالهای جنگ، وقتی که بریتانیا در جنگ جهانی دوم به نیروی سرباز هندی خیلی نیاز داشت. و البته بریتانیا اون موقعی هم هست که دیگه داره خودش آماده میکنه که جنگ تمام شد از هند بره بیرون. محمد علی جناح رابطه مستقیمی هم داره با چرچیل و میره و میتونه قول و قرارهاش رو با چرچیل بذاره. حالا جلوتر هم دو جمله مهم دیگه درباره این میگیم. و نتیجه اینی میشه که وقتی که بریتانیایا بعد از جنگ از شبه قاره میرن، پاکستان هم از هند جدا میشه. یعنی ماترک استعمار انگلستان در هند میشه دو کشور، هند و پاکستان. هند و پاکستانی که در جا که درست میشن، دو تا از پرجمعیت ترین کشورهای دنیا هن. هند همون موقع پشت سر چین کشور دومه، پاکستان هم توی 6 هفته‌های اوله. پرجمعیت پاکستان و بسیار متراکم. پاکستان سرزمین پاک ها، ما که پاک هستیم در کنار هم یک کشور داریم درست میکنیم. نگاه میبینید توش چی هست دیگه، هم نگاه چیه، هم چقدر پتانسیل تنش توش هست. بعدم بریتانیا بیانیه میده، استقلال هند رو میپذیره، تقسیمش رو هم در بیانیه دیگری اعلام میکنه. تقسیمی، جدایی که میشه یکی از تراماتیک ترین فصل‌های واقعا تاریخ شبه قاره هند. یک وکیل انگلیسی میاد، آدمی که پاشو تا اون موقع نذاشته بود در هند، میارنش که مرز بکشه. میخواد کشور جدید درست کنن دیگه، باید مرز بکشن، کجا هند کجا پاکستان.
مرزی که معروف میشه به رادکلیف لاین. اروپایی‌ها و مخصوصا انگلیسی‌ها البته در پایان دوره استعمار از این مرزهای مشکلدار کم نکشیدن در دنیا. این یکی از خونبارترین هاشون شد. بعد از 200 سال میخواستن برن، به جای اینکه پروژه خروج رو با برنامه و قدم به قدم پیش ببرن و اونطوری که اول قرار بود ظرف 4 سال مثلا برن بیرون، تصمیم گرفتن مرز رو بکشن 4 ماه نشده رفته باشن. این آقا هم آمد مرز رو کشید رفت و دیگه هیچ وقتم به هند برنگشت. مرز رو چطوری کشید؟ از رو دین مردم کشید. در هند، در کشوری که خیلی گفتیم مذاهب مختلف داره، گفت از روی دین مردم. یعنی حالا این نه که ایشون گفت، ایشون حالا مرز جغرافیایش کشید، ولی گفتن که از روی دین بیایم جدا کنیم، ملت جدا کنیم. مردم ولی داشتن زندگی میکردن، قاطی هم داشتن زندگی میکردن. پس گفتن چیکار کنیم؟ گفتن چی؟ ایالت به ایالت میبینیم. اگر توی ایالتی اکثریت مسلمونن، این میره در کشور جدید پاکستان. اگر نه اکثریتش هندو هن یا سیک هستن، این میشه هند. همه چی بر اساس دین بود. همه چی بر اساس دین بود یعنی چی؟ یعنی مثلا اون وسط به قومیت اینا توجهی نکردن در کشورسازی. میتونستن بکنن، میشد که قومیت بشه. مثلا پشتون‌های اعتراضشون این بود. پشتون‌ها میگفتن چرا پاکستان درست میکنی با مسلمان‌ها، چرا پشتونستان درست نمیکنی به جای پاکستان؟ یا اصلا جنوبتر در منطقه هممرز ایران یه واحد سیاسی مستقلی از قبلترش درست شده بود به نام کلات. منتها و اصلا در واقع قبل از اینکه پاکستان درست بشه اون درست شده بود. منتها حالا اونم گفتن که نه دیگه شما نمیشه مستقل باشه، اونم بیاد بشه جزئی از پاکستان. اینم داستانش جالب بود چون پاکستان میخواستش، این یکی از دلایلی بود که اینو دادن به پاکستان. و یه دلیل دیگه‌ش این بود که اینجا الان برای انگلیسی‌ها دیگه مهم بود. الان که میدونستن رفتنی هستن، داشتن فکر میکردن که خب در فردای شبه قاره چی براشون بهتره، چه سناریویی براشون بهتره. هند داره مستقل میشه بعد از جنگ جهانی دوم، از بریتانیا داره مستقل میشه، دنیا داره میره جنگ سرد، بریتانیا داره میره بیرون، میخواد خیالش راحت باشه که این دست دشمنش نمیفته این منطقه، یا حداقل اگر یه مقدار ریسکی هست که بیفته، چون اینا یه خورده خیالشون از نهرو راحت نبود، از نخست وزیر هند، رهبر جدید هند راحت نبود، میترسیدن که این راهنما به سمت سوسیالیستا بزنه بره به پر بغل شوروی. چون از اون خیالشون راحت نبود، میگفتن ما حداقل این منطقه رو که نزدیک ایرانه، نزدیک خاورمیانه است، نزدیک نفته، اینو دست مسلمونایی نگه داریم که به ما نزدیکتر هستن و خیالمون ازشون راحت تره. این سیاست انگلیس داشت عوض میشد. حالا که استعماری دیگه قرار نبود باشه، براش مهم بود اون جایی که براش مهمتره دست اون آدمی باشه که باهاش رابطهشون بهتره، دست کسانی باشه که رابطهشون باهاش بهتره. خیالشون از جناح راحت تر بود. از یه جایی به بعد دیدن این براشون از هند یک پارچه بهتره، منافعش بیشتره. اصلا نیروی سیاسیشون رو هم گذاشته بودن پشت تقسیم شدن، اونم نه تقسیم شدن به هند شرقی و هند غربی، به دو کشور جدا از هم روی مرزهای دینی، مرزهایی که از همون اول با خون ترسیم شدن، با خون و درد و رنج خیلی زیاد. در نتیجه این مرزی که کشیده شد، یک مهاجرت عظیم باید اتفاق میافتاد. بعد اصلا نقشه رو ببینید، اینطوری نیست که راحتی خط کشیده باشن این بر خط پاکستان این بر خط هند. ساده یه مشکل گندش همین اول مشخصه. پاکستان دو منطقه است، یه پاکستان شرقی داره، یه پاکستان غربی که اینا به هم دیگه وصل نیستن. تا 25 سال بعد از استقلال که پاکستان شرقی جدا میشه بنگلادش، اینها پاکستان دو منطقه است، مرکزش در غرب و بنگالی ها اون طرف در پاکستان شرقیه. اونا هم یه مشکلشون هم مثلا با همین بود که ما اینجا خیلی حاشیه‌ای هستیم، از مرکز دوریم، نگاه حاشیه‌ای به ما میشه. یه مسئله دیگه هم براشون این بود که زبانشون، هویت قومیشون براشون خیلی مهمتر از هویت دینیشون بود و خلاصه اینا رفتن بعدن و شدن بنگلادش. ولی پاکستان اولش همچین کشور دو تیکه‌ای بود. در نتیجه ترسیم اینطوری این مرزها 14 میلیون نفر
مجبور شدن از خونه و زندگیشون کوچ کنن برن یک جای دیگه. 14 میلیون نفر. توی یه مستندی بعضیاشون میگفتن ما هیچی با خودمون نتونستیم ببریم، یک کاسه نتونستیم برداریم ببریم. بلند شدیم امروز باید فردا میرفتیم یک منطقه جدیدی، کشور تازه‌ای، به زور، به اجبار، یکی از بزرگترین مهاجرت‌های اجباری تاریخ، با خشونت بسیار زیاد، شهرها رو آتیش زدن، گروه‌هایی که سالها بلکه قرنها کنار هم زندگی کرده بودن افتادن به جون هم. یکی از برجسته ترین فصلهای سیاهش خشونت‌های جنسی فراوانی که علیه زنها اتفاق افتاد. قطار میرفت پر از آدم و حمله میکردن بهش، کشتار میکردن. خیلی برآوردهای متفاوتی هست توش. کتاب زندانیان جغرافیا میگفت حداقل 1 میلیون کشته داشته این 1 میلیون کشته داشته این مهاجرت ها. ولی همه جا، هر منبعی رو من دیدم درباره این صحبت کردن که چقدر زنها قربانی شدن، دزدیده شدن، آزار دیدن در اون فرایند. قابل تصور هم هست، قابل حدس هم هست. و انگلیسی هم نپذیرفتن که بیان و کمک کنن که توی این جابجایی یه مقدار نظم برقرار بشه، یه مقداری با سامان بهتری انجام بشه. گفتن ما دیگه رفتیم که رفتیم. بعد این مرزه رو که کشیده بودن، این مرزه خب از وسط جنگل میگذشت، این مرزه رودخونه قطع میکرد، این مرزه قبیله ها رو 2 قسمت میکرد، خانواده ها رو 2 تیکه میکرد. سیک های هند 2 تا معبد مقدس داشتن، بینشون زیارت میکردن، یعنی اینو زیارت میکردن اونم زیارت میکردن، بینشون میرفتن میومدن. این مرزه رو یه طوری کشیدن یکی از این معبدها افتاد تو پاکستان. تا همین امروزش اینطوریه که هندیا میرن دم مرز یه پلتفرم درست کردن، یه سکو درست کردن، میرن بالا با تلسکوپ اون یکی معبد رو مثلا 4 کیلومتر در خاک پاکستان از دور زیارت میکنن. یه مرز عجیبی، 2000 بیش از 2000 کیلومتر مرز با سیم خاردار، مرز با روشنایی کامل، یه طوری که از فضا معلومه. فکر کن یه خطی روی کاغذ کسی کشیده، الان از فضا معلومه. انقدر داستان تراژیکی این مرز و این جابجایی که واقعا حد نداره. خلاصه ولی اینطوری پاکستان رو درست کردن، کشور پاکستان رو درست کردن. اختلافات بالا بود، هرچند حالا هند حکومت مذهبی نداشت، حکومتش مذهبی نشد هیچ وقت برعکس پاکستان، ولی سکولار بود یعنی، ولی خب اختلافات سر جاش بود و هر از گاهی هم تنش دوباره بالا میگیره. میبینیم دیگه یه خورده بالا میگیره، یه خورده تو بیانشون حداقل تقریبا تنش همیشه هست علیه هم دیگه. گفتن حالا ما می‌خوایم کشور درست کنیم، قانون اساسی می‌خوایم بنویسیم، ولی قانون اساسی رو بر اساس الگوی اروپایی نمی‌خوایم بنویسیم که بر اساس ایدئولوژی و ایمان و اسلام و این صحبت‌ها. یه قطعنامه اهداف، Objectives Resolution، ماگنا کارتای اصول پاکستان، این رو نوشتن. اصل حرفش اینه که حاکمیت از آن خداست، از طریق مردم پاکستان تفویض میشه به دولت، امانت دولت هم اختیاراتش رو اینطوری اعمال میکنه، دموکراسی، آزادی، برابری، عدالت، فلان اینا اونطور که اسلام گفته. مسلمان‌ها باید بتونن زندگیشون در عرصه فردی و اجتماعی و اینها پیش ببرن مطابق با آموزه‌های اسلام که در قرآن و سنت آمده. تأمینات کافی البته باید برای اقلیت‌ها وجود داشته باشه، آزادی ادیان باید وجود داشته باشه، حقوق اساسی باید باشه، قوه قضاییه باید مستقل باشه. یک ترکیبی از اصول دموکراتیک و مدرن و اسلام. بعداً هم همینا باید رفت توی قانون اساسی پاکستان. اصل قضیه اسلام بود، یعنی اصل مهم قضیه اسلام بود، اینطوری بگیم بهتر. برای محمد علی جناح هم که بهش میگفتن قائد اعظم، واقعا داستانی بود که یک جامعه اسلامی، یک ملت اسلامی باید درست بکنیم. حالا این قانون اساسی در طول دهه‌های بعدم روش کار شد، تغییراتی کرد، ولی چیزایش که جالب بود اینه که خب اینا جمهوری درست کردن، حکومت جمهوری اسلامی درست کردن. حالا فکر نکنیم هر جمهوری اسلامی مثل جمهوری اسلامی ایران، جمهوری اسلامی پاکستان یه مدل دیگری بود. در واقع اینه که جمهوری اسلامی پاکستان یه مدلی بود، مال ایران یه مدل دیگری شد. ولی حکومت فدرال درست کردن با سیستم 2 مجلسی و بعدم از همون موقع تقریبا به صورت متناوب دوره‌های دموکراتیک داشتن، بعد دوره‌های حکومت نظامی داشتن.
همون اول به یه مشکلی که خوردن این بود که این قائد اعظم محمد علی جناح سال 48 همون موقعی که استقلال پیدا کردن، 1 سال بعد از استقلال مرد. آدم خیلی مهمی هم بود طبیعتاً و مردنش هم اتفاق مهمی بود، اتفاق خیلی اثرگذاری شد همون اول کار برای پاکستان. ولی مهم بودنش فراتر از خود پاکستان بود. در منطقه آدم مهمی بود، رهبر سیاسی با اعتماد به نفسی بود. اعتماد به نفسش سالهای آخر زندگی تراماتیکش خیلی بیشتر هم شده بود. بیمار بود، البته بیماری ریه داشت. میدونستم که از عمرش زیاد نمونده، ولی سیگار پشت سیگار رو کنار نمیذاشت. نمیخواستم بمیره بدون اینکه اسمش رو برده باشه در کتاب تاریخ و برای اینکه اسمش رو ببره در کتاب تاریخ راهش هم همین بود که کشور مسلمانی اونجا درست کنه دیگه. گفتیم هم احتیاج داشت خیلی زیاد به کمک انگلیس و موفق هم بود در گرفتن کمک انگلیس. آخرین هنرنمایی شاید بشه گفت همون جایی بود که رفت با نماینده بریتانیا، با نایب السلطنه هند معامله کرد. میدونست که انگلیسی‌ها چی میخوان در اوج جنگ، در تاریک ترین ساعت جنگ، میدونست که چی میتونه ازشون بگیره. حمایت گرفت ازشون. هم مسلم لیگ یک وزنه‌ای شد که انگلیسی‌ها بتونن کنگره ملی هند رو باهاش موازنه بکنن، بتونن از هندی‌ها بیشتر نیرو بگیرن، کمک بگیرن در جنگ، چیزی که بسیار بهش نیاز داشتن. بتونن خیالشون راحت باشه که وقتی سرشون گرم جنگ جهانی دوم داریم صحبت می‌کنیم، وقتی سرشون گرم جنگ اینجا لازم نیست نگران شورش و استقلال خواهی و اینها باشن در قسمت‌های مسلمان نشین. و در مقابل قرار شد که بعد از جنگ هر ترتیبی که خواستن ببینن برای هند و قانون اساسی و اینها، جناح به عنوان رهبر مسلم لیگ حق وتو داشته باشه اونجا. حالا میدونیم از این قول و قرارهای انگلیسی‌ها با خیلی‌ها گذاشتن در منطقه غرب آسیا و خاورمیانه، با خیلی از این قول و قرار گذاشتن. فلسطین و قولش رو به 3 گروه داده بودن، ولی بعضی‌ها عمل کردن بعضی‌ها نکردن. اینجا بریتانیایی‌ها پذیرفتن، رفراندومی رو که جناح می‌خواست بهش دادن، برگزار کردن. البته رفراندومی که اینطوری نبود که همه بتونن توش شرکت کنن، 10% پولدار میتونستن توش رای بدن، ولی خلاصه شد آنچه شد و پاکستان درست شد و کشور شد و محمد علی جناح در این پروژه خودش کاملا موفق. این ولی داستان 75 سال پیشه. حالا بریم ببینیم تو این 75 سال قصه پاکستان چی بوده. وقتی که جناح مرد، خب این مشکلاتی که گفتیم وجود داشت. همه مشکلاتی که در لحظه تأسیس پاکستان بود وجود داشت. ایشون هم مرد و مشکلات موند برای نفر بعدی. اولین نخست وزیر پاکستان لیاقت علی خان. لیاقت علی خان هم تحصیل کرده آکسفورد بود، حقوق خوانده بود. خیلی هم کارش با مشکلات شروع شد. حالا مشکلات تقسیم و جابجایی و اینها بود. بعد از چند ماه بعد از جدا شدن از هند هم اینا وارد جنگ شدن با هم. اون بالا منطقه جامو و کشمیر منطقه مورد اختلاف بود. یک منطقه‌ای که اکثریتش مسلمونن ولی قدرت توش دست هندوها بود، میخواستن بمونن در هند، در حالی که قرار بود جایی که اکثریت مسلمانن بره به پاکستان. خلاصه هر دو روش ادعا داشتن و دارن، یعنی آتش بس کردن، منتها مسئله حل نشده و تا امروز هم اون زخم همچنان بگینگی بازه. یک تصمیم مهمی هم اون موقع میگیره پاکستان که خب هنوزم هستن همونجا، هرچند در یه نوسانایی کردن و اینم و اونم اینه که میرن در اردوی غرب. یعنی اون موقع خب بالاخره اول جنگ سردم هست، ولی اینا میرن میپیوندن به غرب، متحد آمریکا میشن. البته زمینه استقلال رو اگه بدونیم خب خیلی تصمیم عجیب و شگفت انگیزی هم نیستش. این آقای لیاقت علی خان سرنوشتش چی میشه؟ سرنوشت ایشون هم مثل بسیاری دیگر از سیاستمدارای پاکستانی که بعدش آمدن اینی که ترور میشه. سرنوشت خوبی نداره. البته کارهای خیلی مهمی داره، نمیرسیم دربارش خیلی صحبت کنیم. از مهمترین کاراش اینه که رفت نخست وزیر هند رو دید، رفت با نهرو توافق کرد که این وضعیت رو چطوری کنترل کنن، یک مقدار این ترس اقلیت‌های مذهبی که در دو کشور هستن کم بشه، یا آتش بسی درست بشه، یه فضای حداقل درست بشه که توش بتونن بقیه اختلافاتشون رو حل کنن. موضوع اقلیت‌ها موضوع مهمی بود، به خاطر اینکه درست خیلی جابجایی اتفاق افتاده بود و اینا، ولی
همچنان بودن مسلمان‌هایی بودن که در هند بودن، پیروان مذاهب دیگه بودن، در پاکستان بودن و لازم بود که یک اینای خیال راحتی داشته باشن که این آدما اولا احساس امنیت میکنن و بعدش هم که وفادار هستن به اون کشوری که توش هستن. حالا آزادی مذهبی دارن، یه مقدار آزادی سیاسی هم دارن، ولی خلاصه آدم مهمیه، لیاقت خان. ولی همین آدم مهمی که عموما هم کارنامه‌اش میگن کارنامه مثبتیه، وقتی برگردی بهش نگاه بکنی میبینی که دورش یه کودتا داره و آخرش هم که ترور میشه، نخست وزیر ترور میشه و یه نمایی واقعا از وضع سیاسی که تو این 7 دهه بعدش پاکستان داره. از اون موقع تا حالا وضع پاکستان بیشتر وقتا متلاطمه واقعا. یه مدت نخست وزیر معروفی داشتن به نام ذوالفقار علی بوتو، ایشون خودش از یه خانواده برخورداری می اومد و ازشون خوب بود، ولی چپگرا بود، برکلی درس خونده بود، سوسیالیست شده بود یا متمایل شده بود به سوسیالیسم، آکسفورد رفته بود، ایشون هم حقوق خونده بود، آمد پاکستان، حزب مردم درست کرد. از این شخصیتایی بود که کاریزماتیک میگن بهشون، سخنور بود، شوخ طبع بود، با مردم کوچه و بازار خوب ارتباط میگرفت، وعده های پرشور میداد، نان، لباس، سرپناه، صنایع بزرگ و ملی میکنیم و ملی کردن بانک ها و اصلاحات ارضی خیلی شدید و از اون طرف یه خوری گرم شدن روابط با شوروی و با چین و نزدیک شدن با بلوک کشورهای مسلمان و البته شروع برنامه هسته‌ای پاکستان که حالا در آخر ویدیو مفصل‌تر یکم درباره‌اش صحبت می‌کنیم. و ذوالفقار علی بوتو سرنوشتش چی بود؟ من حالا اینا رو هر کدوم میگم رو تایملاین می‌بینیم دیگه، کی آمدن کی رفتن. سرنوشت ذوالفقار علی بوتو چی بود؟ کودتای نظامی. یک ژنرالی به نام ژنرال ضیاءالحق که رئیس ستاد ارتش بود و کسی بود که اصلا هیچکی خیال نمی‌کرد این اهل این صحبت‌ها باشه. میگفتن این همین نمازشو بخونه، گلفشو بازی کنه، از دنیا چیز دیگری نمیخواد. نشون داد که خیلی چیزای دیگه از دنیا میخواد. آمد، نه تنها اومد حکومت رو گرفت که این ذوالفقار علی بوتو رو هم برد نهایتاً اعدام کرد، یعنی در حکومتش اعدام شد. در 51 سالگی اعدام شد و تا همین امروز در پاکستان خیلی‌ها میگن که آمریکایی‌ها بودن که در کشتنش مقصر بودن. و یکی از چیزایی که اصلا من درباره پاکستان فهمیدم اینه که اینا هم پرونده هاشون بازه، واقعا خیلی از پرونده هاشون همچنان بازه. هنوز صحبت اینه که اونو کی ترور کرد، اینو کی کشت. این آقای ضیاءالحق یادگاریش چی بود برای پاکستان؟ بسیار یادگاری های مهم و ماندگاری داره. خوبم نیست، یعنی یادگاری‌هاش عموما مثبت هم نیستن. در دوره ایشون که ششمین رئیس جمهور پاکستانه، تقریبا هم 10 سال اول انقلاب ایران سر کاره. 1 سال قبل انقلاب ایران به قدرت میرسه، 10 سالی هست. بسیار دوره مهمیه در انداختن پاکستان روی یک ریل جدیدی. اسلامی میکنه، اسلامی تر میکنه حکومت پاکستان رو. قانون شریعت و اجرای حدود اسلامی و بانکداری اسلامی بدون ربا و مدرسه های مذهبی و اصلا ایدهش این بود که ما وضعمون اگه خرابه، اگه خوب نیست، به خاطر این سیاستمداران لیبرال و ایناست، ما باید برگردیم به آغوش اسلام. و این حرف که ما باید برگردیم به آغوش اسلام و ما هی تأکید روی اسلام و شریعت و احکام شریعت و اینا تو کشوری که تخاصم اونطوری هم داره با همسایش، در لبه جنگ هم هست، یعنی که دیگه جنگ ما با مثلا هند دیگه فقط جنگ ملی میهنی نیست، جنگ مقدسه. یک لایه اسلامی دینی اضافه کرد به ملیت پاکستانی و به هویت پاکستانی. اصلا جنگ چیه؟ انتخابات هم دیگه رقابت سیاسی نیست، انتخابات هم نبرد حق و باطله. جنگ اسلام و کفر، همه چی نبرد حق و باطله دیگه. خیلی دوره مهمی بود و میگم دوره‌ای که یادگاراش خیلی، نه فقط در خود پاکستان، در منطقه یادگارهای دوره ضیاءالحق همچنان هست. اتفاق مهم دیگری که در منطقه اون موقع میافتاد حمله شوروی به افغانستان بود. شوروی اشغال کرد افغانستان رو، حمله کرد به افغانستان و نقش ضیاءالحق که مثلا چی بود؟ این بود که از مجاهدین افغان که شروع کردن در برابر کفار شوروی، کفار اشغالگر شوروی مبارزه کردن، حمایت کنه، البته با پشتیبانی و با کمک آمریکا. باز دوباره برگردیم به اینکه کشور نیاز داره به یک چسبی
ملتی که تازه دوپاره شده، دوباره پاکستان شرقی الان ازش جدا شده، بلوچستانش دوباره دنبال استقلاله، دین رو آمدن ازش استفاده کردن به عنوان چسب این ملت که از اولم بود، حالا بیشتر یک مشروعیتی هم بر خودش درست کرد، در سطح دنیا هم یک اتحاد محکمی پیدا کرد با آمریکا. ضیاءالحق اینجا بود که پول، اسلحه، مواد مخدر اینا اومد به پاکستان، از اونجا پول و اسلحه به سمت افغانستان و همینطوری که میدونیم بعداً طالبان ریشه بنیادگرایی اسلامی، تروریسمی که شعله‌هاش نه تنها افغانستان و منطقه و حتی خود پاکستان و بعد دیگه بقیه دنیا رو هم درگیر کرد، از همینجا شروع شد. از دوره ضیاءالحق خیلی خیلی زیاد اثر گذاشت روش. این دوره در توسعه برنامه هسته‌ای پاکستان هم دوره مهمی بود و میگم اثرات بلند مدت منفیش خلاصه خیلی زیاده. هم بنیادگرایی اسلامی رو تقویت کرد، هم نهادهای سیاسی رو در کشوری که از اول هم نهادهاش سست بود لرزانتر کرد و هم نقش داشت در همراهی و تکمیل سیاست‌های آمریکا و درست شدن زمینه برای جنگ‌های داخلی دامنگیر در افغانستان. ضیاءالحق عاقبتش چی شد؟ هواپیماش سقوط کرد و مرد. اونم باز در یک پرونده‌ای که حداقل در ذهن بسیاری از مردم پاکستان همچنان بازه. بعد باز دوباره دوره 10 ساله بازگشت به دموکراسی. بعد از ضیاءالحق بی‌نظیر بوتو آمد. بی‌نظیر دختر ذوالفقار علی بوتو که تبعید بود برگشت پاکستان و زن بود، جوان بود، امید زیادی بهش بود. درباره ذوالفقار علی بوتو و دخترش بی‌نظیر بوتو اینا این ویدیو رو ببینید، یه مقدار مفصل‌تر توضیح خوبی دربارش میده. اینا هم داستان خانوادگی پیچیده و پرحرف و رسوایی داشت بی‌نظیر بوتو، هم برادراش هم شوهرش زیر اتهام سنگین فساد بود و هست. ولی خلاصه بی‌نظیر بوتو میاد، بی‌نظیر بوتو و بعدش نواز شریف 10 سالی تقریبا دولت‌های دموکراتیک غیر نظامی سر کار هستن تا آخرش دوباره آخر قرن 20 در پاکستان کودتا میشه. این بار پرویز مشرف میاد. پاکستان دوباره نزدیک میشه به آمریکا در جنگ با ترور، جنگ با طالبان افغانستان. پاکستان کنار آمریکا هست. حالا درباره این خیلی میدونیم دیگه، جزئیات و حرف و حدیث هست، ولی پاکستان پرویز مشرف نزدیک به آمریکا، متحد با آمریکا، تا دوباره 2007 بی‌نظیر بوتو که دوباره رفته بود خارج برمیگرده پاکستان، دوباره فعال میشه. سر و صداش هست که دوباره حکومت از نظامی‌ها میخواد برگره به دست شهروندان، به دست سیاستمداران غیر نظامی و برگشت دموکراسی و این حرفا، که بی‌نظیر بوتو ترور میشه قبل از اینکه اصلا بخواد این دفعه بازی شروع بشه. کجا میکشنش؟ کجا ترور میشه؟ همون جایی که لیاقت خان اولین نخست وزیر پاکستان ترور شده بود، نزدیک همون پارکی که باباش ذوالفقار علی بوتو توش اعدام شده بود، همونجا بی‌نظیر بوتو هم کشته میشه. بعد از اونم واقعا قصه پاکستان تکراریه، از سیاستمدارهایی که میان یا بعدش کشته میشن یا بعدش میافتن زندان. همیشه حرف تروره، حرف اتهام فساده و همینی که توی اخبار میبینیم دیگه. و البته خب سوالی که درست میشه اینه که چرا همچینه؟ چرا پاکستان از اول انقدر ناپایدار بوده سیستم سیاسی توش؟ طبعا این سوالیه که میلیون ها پاکستانی بهش فکر کردن و میکنن، به اضافه کلی آدم با صلاحیت تر از من چیزی که تونستم بفهمم تا حالا اینه که این کشور یک سری مشکل از اول تأسیسش داشته. از یه نظریه واقعا پاکستان شبیه اسرائیله، کشوری که بر اساس یک ایده مذهبی درست شده. مایی که دینمون فلانه بریم با هم بشیم یک ملتی، یک کشوری. اینا همین کاری کردن و این خودش یک منبع مشکلی بوده و اینجا به نظر میاد که یک سری مشکلی درست کرده برای پاکستان، برای اینکه مردمی با قومیت‌ها و زبان‌ها و فرهنگ‌های متفاوت نتونستن هویت پاکستانی درست بکنن. مردمانی که با هم شدن پاکستان اشتراک تاریخی ندارن. یک رهبر پشتونها یه بار این رو خیلی جالب گفت من 4000 سال پشتون هستم، 1300 سال مسلمانم و فقط 40 سال پاکستانیم.
این جمله ساده و بسیار پرمعنی نشون میده چرا انقدر کار سختی هویت پاکستانی درست کردن توی در این مردم، در این منطقه. ضمن اینکه درسته که اولش به نظر میرسید که مسلمونا برد کردن، بالاخره مبارزه برای استقلال بین کنگره و بریتانیا بود، مسلم لیگ این وسط آمد، یک کشوری نصیبش شد، رابطه‌شون هم با غرب خوب بود و اینا، ولی ملتی رو بر اساس دین درست کردن خودش تبعاتی داره دیگه. یکیش اینه که همونی که گفتم، کار سیاسی در پاکستان خیلی بیشتر و مهمتر از رقابت سیاسی همش شکل نبرد حق و باطل پیدا میکنه. یعنی رقابت بین حزبایی که همشون مسلمون هم هستن، همشون مسلمونن، میشه نبرد اسلام و کفر، نبرد حق و باطل، با همین کلمات، همین اصطلاحات. ما حکومت دینی رو یه خورده مشکلاتش رو دیدیم جلوی چشممون، یه درکی ازش داریم. اینا کشور دینی درست کردن، ملتی رو بر اساس دین درست کردن و حالا میخوان به عنوان اولین قدم برای پیشرفت یک سامان سیاسی توی این ملت برقرار کنن که خب انگار خیلی کار سخت‌تر از تصور اولیه‌ای دیگه. حالا قطعا تاریخش و سیاستش مثل هر جای دیگه خیلی پیچیده‌تر از اینی که باید تحقیق اینطوری بشه دید خوبی ازش گرفت، ولی ما میبینیم همون جابجایی جمعیتی اولیه مشکل بوده، مشکل هویت ملیشون هست، جنگ‌های مکرر با هند داشتن، بحران‌های مالی، اقتصادی، مشکل فساد و چالش روی چالش، و خلاصه باید منتظر موند و دید که کی میتونه این ملت یک چشمانداز روشنی برای خودش درست کنه. یک پستی ما گذاشته بودیم توی یوتیوب که داریم درباره پاکستان فکر میکنیم و اینا، چه کنجکاویایی دارین. چند تا سوال بود، من بعضیاشو بیشترشو جواب دادیم توی این ویدیو، بهش پرداختیم اونایش که میتونستیم و میشد. چند تاش هم هست که نگفتیم، یکی شد اینجا بگیم که زیادم تکرار شده بود، این داستان اتمی شدن پاکستان بود. چند کلمه درباره این بگیم. سال 1971 پاکستان جنگ داشت با هند و شکست خورد، بعدم بنگلادش ازش جدا شد. اون موقع دیگه گفتم ما باید بریم دنبال بمب اتم. زمان ذوالفقار علی بوتو، یک کسی هم بود چند سال پیش اسمش خیلی مطرح بود، تو اخبار زیاد می اومد، عبدالقدیر خان، ایکیو خان. ایشون بلژیک رفته بود، دکترای متالورژی گرفته بود، بعد رفته بود هلند کار میکرد. وقتی که معلوم شد هند برنامه اتمی داره، ایشون اینطوری که معروفه رفت خودش رو رسوند به طرح و نقشه های سانتریفیوژ ها، تکنولوژی هسته‌ای رو دستش رو بهش رسوند و یه روزی خلاصه اینا رو برداشت با خودش، انگار برد پاکستان، یه سری نقشه و عکس و اینها از سانتریفیوژ ها و کلی اطلاعات تماس از 10 شرکتی که قطعات میتونستن تأمین کنن برای این پروژه، یعنی اطلاعات جامعی از کل زنجیره تأمین. پروژه هم این بود که ما اولین بمب اتمی جهان اسلام رو میخوایم بسازیم که ساختن و اینکه خودش یک شبکه کاملی داشت با همه ساپلای چین، همه قطعات و تکنولوژی و همه اینا در بازار سیاه میتونست همه چی رو بخره. بسیار بسیار چیز مهمی بود، مخصوصا که ایشون فناوری هسته‌ای رو نه فقط برای پاکستان کمک کرد که توسعه پیدا کنه، بلکه به کشورهایی که با آمریکا مشکل دار بودن هم فروخت. هم به کره شمالی فروخت، هم به لیبی فروخت، هم به ایران فروخت و هم احتمالاً به دیگران فروخت. حالا چطوری این کارو کرد، کی میدونست، کی نمیدونست، کی خبر داشت، کی خبر نداشت، واقعا یه مقداری پیچیده تر و نامطمئن تر از اینه که بشه اینطوری متوجه شد و گفت. ولی خلاصه ایشون آدم خیلی مهمی بود و توی همین کرونا هم مرد و وقتی هم که مرد سالها بود در یه جور حسر خانگی بود. بعد از این که مرد ولی گفتن قهرمان ملی بود و وطن پرست بود و اینها. ایشونو خلاصه گفتن پدر اتمی پاکستانه و کاری کرد که قرن 20 تمام نشده پاکستان سلاح اتمی داشت. و از اون مهمتر شاید برای آمریکایی‌ها این بود که گفتم کلی کشورهایی که با آمریکا مشکل داشتن هم الان از ایشون تکنولوژی هسته‌ای رو گرفتن. البته میدونیم مثلا یک کاری که برای آمریکایی‌ها مهم بود که نکنه و نکرد این بود که به القاعده هیچ وقت نفروخت، یعنی القاعده هیچ وقت نتونستن به این تکنولوژی دسترسی پیدا کنن. در خود پاکستان ولی گرفتن و توسعه دادن و سال به سال هم رفتن جلو، پا به پای هند و
آزمایش کردن و دیگه قبل از اینکه قرن 20 تمام بشه این کشوری که انقدر هم دو کشوری که موضعشون انقدر هم علیه هم شدیده، زمینه درگیریشون هم زیاده، هر دو مجهز شدن به سلاح اتمی. منتها خب این که سلاح اتمی داره مسئلهش این نیست که مسئله ای رو براش حل نکرده. پاکستان همون قدری، حداقل همون قدری مشکل داره که قبل از اینکه سلاح اتمی داشته باشه مشکل داشت. جمعیت بسیار زیادی داره، همه مشکلات ساختاری و سیاسی و اجتماعی و اقتصادی که گفتیم سر جاش. همین الان نگاه کنیم هر فاجعه طبیعی، هر فاجعه‌ای که توش اتفاق میفته، تعداد قربانیاش یه اسکیل عجیب غریبی داره. سیل آمد پارسال توی پاکستان متأثر از تغییرات اقلیم، بسیار پرتلفات، 20 میلیون نفر رو هل داد زیر خط فقر با یک حرکت، یک سیل. چون بیش از نصف جمعیت مستقیما زندگیشون وصل به کشاورزی. تورمشون همینطوری رکورد 50 ساله داشت، با این بدتر هم شد. قیمت غذا به خاطر اینکه این همه گندم از بین رفت بالا. 8 میلیون نفر آواره شدن در کشور. ما تصورمون از اینکه یک کشوری اگه سلاح هسته‌ای داشته باشه مثلا چی میشه وضعیتش، یه خورده میتونه اصلاح بشه با نگاه کردن به پاکستان. قابل مقایسه نیستن کشورها با هم دیگه، هر کشوری وضعیت خودشو داره، ولی بالاخره آدم خوبه که یه مقدار چشمش باز باشه دیگه. بعدم اومدن به جامعه بین‌الملل میگفتن که به ما پول بدید، میگفتن به ما کمک کنین، شما این ما رو تغییرات اقلیمی بلا رو سر ما آورده و سهم شما در تغییرات اقلیم خیلی بیشتر از ماست. ما که کاری نکردیم، که ما که توسعه صنعتی نداشتیم، که بیاین حالا که سیلش خونه های ما رو خراب کرده کمک کنین. و پولم گرفتن، کمک بزرگی هم گرفتن، ولی حالا تو اون سیاستی که تو فضای سیاسی و سیستم سیاسی که اونقدر فاسده و اونقدر ناکارآمده، این پول چقدر درست و مؤثر خرج میشه سوال بزرگتری. یه چیز دیگه که توی کامنت ها بود درباره قدرت ارتش بود در پاکستان، که اینم نکته مهمیه واقعا. ارتش در پاکستان حداقل همونقدری که نهاد نظامیه، نهاد سیاسی هم هست. و این شاید خیلی هم عجیب نباشه از کشوری که خودش رو اصلا تعریف کرده بر اساس متفاوت بودن از همسایه بزرگش، و رابطه‌شون هم با هم اینطوریه که از وقتی که جدا شدن 4 بار با هم مستقیم جنگیدن، کلی شاخ و شونه همینطوری بر هم کشیدن، تهدیدهای مستقیم و غیر مستقیم داشتن، شامل تهدید همدیگه به حمله اتمی. دو کشور همسایه‌ای که چند دهه پیش یک کشور اصلاً بودن، همدیگر رو به حمله اتمی تهدید میکنن. و پاکستان داره همسایه رو تهدید میکنه که نه تنها از خودش بزرگتره، که از خودش پر جمعیت تر هم هست، دموکراسی سکولاری هم هست، حس ملیت هندی هم داره توش، و حالا همه چیش از این نظرها از جمهوری اسلامی پاکستان با تاریخی پر از دیکتاتوری و فساد و دولت‌های ناکارآمد مشخصاً بهتره وضعیتش. پاکستانی که بیش از 200 میلیون نفر جمعیتشه و بسیار هم تنوع داره، تنوع قومی و مذهبی داره. یه اشاره کردم پاکستان تو مسلموناش مثلا میگه مسلمونن دیگه، سنی داره، سنی حالا حنفی داره، سنیای دیگه داره، شیعه داره، شیعه 12 امامی داره، شیعه اسماعیلیه داره. اگه درباره شیعه اسماعیلیه نمیدونین، این ویدیو خیلی ویدیوی جالبی پیشنهاد میکنم ببینین. اینا هستن. کلی مذاهب دیگه، فرقه های دیگه هستن، یه مذاهب اسلامی هستن که ما اصلا ممکنه اسمشون نشنیده باشیم، مثل احمدیه. حتی یه جایی داره کافرستان. یعنی شما ببین، میگیم کشور هویت ملیش بر اساس دینه، اینهایی که دین ندارن هم انگار یه هویت دینی دارن، کافرستانن. همینطوری نیست که بگی خب اینا دین ندارن، اینا هم یه هویتی دارن. یه جایی البته قیافه هاشون هم اینا مثلا یه هوا انگار بور و ایناست، نمیخورن به بقیه مردمان اون منطقه. خودشون میگن ما بازماندگان اسکندر مقدونیم، وسط اون همه مسلمون اونا هم بالاخره هستن و در کافرستان زندگی میکنن. خیلی خلاصه متنوعه، خیلی از نظر قومی و دینی و مذهبی و اینها هم متنوعه. و تو این کشور متنوع با این ارتشی که یک ساختار مهمه، دستگاه اطلاعاتی هم دستگاه اطلاعاتی معروفیه. دستگاه اطلاعاتی هم معمولاً میگن سیستم قویه، میگن نفوذ خوبی داره، کنترل خوبی داره. اصلا در کل منطقه خارج از پاکستان هم
نتورک خیلی خوبی داره. زمان CIA میگن، یعنی یه زمانی میگن با کمک CIA خیلی تقویت هم شد زمان اشغال افغانستان به دست شوروی که به مجاهدین میخواستن کمک بکنن و انقدری که خود کنترل این دستگاه اطلاعاتی چالشیه، انگار خیلی دست نهادهای دموکراتیک نیست، خیلی وقتا ابزاری دست ارتش که برای اهداف سیاسی ازش استفاده میکنه و اینم یه نشانه سیستم سیاسی بدکار کرده دیگه که دستگاه اطلاعاتیش یک ابزاری میشه برای رقابت‌های سیاسی که حالا ارتش هم توش یه پای رقابت‌های سیاسی هست. مشخصه سیستم سیاسی توسعه نیافته است. دیگه چی میشه گفت درباره پاکستان؟ زبان رسمی در پاکستان زبان اردوه. البته انگلیسی هم هست، اصلا خیلی درس که میخونن اونجا به انگلیسی درس میخونن، ولی زبان رسمی اردوه، بعد انگلیسیه. خیلی از مسلمانایی که در شبه قاره بودن زبانشون این اردو بوده. اردو میگن زبانیه که در اردوی سپاه در زمان گورکانیان مغولان هند میگن در اردوی سپاه اطراف دهلی که بود به این زبان صحبت میکردن. زبان خود دربار گورکانی فارسی بود، مردم کوچه و بازار و سربازها و اینا اردو بود زبانشون. نستعلیق هم مینویسنش. اشتراکاتش با فارسی و عربی زیاده، یعنی ما نگاه کنیم میتونیم بخونیم کلماشو، حداقل میخونیم، گرامرش نه، گرامرش هندیه، ولی ما کلماشو میتونیم بخونیم، یه خورده تلاش بکنیم، هرچند ممکنه که خیلی نفهمیم. قبلا در پاکستان مردم که فارسی صحبت میکنن هم زیادتر بودن انگار، الان خب خیلی کمتر هم شدن، ولی انقدر زبان فارسی اونجا زیاد بوده اصلا سرود ملیشون به فارسیه. به سرود ملی میگن قومی ترانه. خیلی صوت قشنگی هم هست، یعنی حداقل شروع خیلی قشنگی داره. پاک سرزمین شاد باد. خیلی از مردم پاکستان معنیشون میفهمن الان، ولی ما میفهمیم، ما که فارسی بلدیم میفهمیم چی. یه چیز دیگه ای من دوست دارم وقتی به کشورهای مختلف نگاه میکنم، مثلا کشورهایی که هیچی ازشون نمیدونم، یه سوالی که فکر میکنم خوبه بهش نگاه کنم اینه که درآمد این کشور از کجاست. یعنی مثلا میشه در آورد 5 تا منبع اصلی درآمد دولت از چیه. حالا درآمد دولت مثلا در ایران نفت، گاز، معادن، صنایع، پتروشیمی، بنگاه‌های، انواع بنگاه‌های دولتی و مالیات و اینا مثلا منابع اصلی درآمد هستن فکر میکنم. تو آمریکا نگاه کنیم انواع مالیات و عوارضی که از شرکت‌ها و از آدما میگیرن و ایناست، اصل پول دولت از اینجا میاد. در پاکستان چی؟ چون حالا اون جاهایش که مشترک بین کشورها خیلی چیزی ممکنه به آدم نگه تا وقتی که تو عددا شیرجه نزنی چه نسبتی از چیه، ولی اگه یه کشوری 2 تا ردیفی داشته باشه که جاهای دیگه نیست، برای آدم جالب میشه. تو پاکستان بجز درآمدهای مالیاتی و صادراتش هم عمدتاً محصولات کشاورزیه، یعنی کار زیادی روش نشده. بجز اینها یک منبع درآمد مهم براشون کمک‌های خارجیه و پول‌هایی که پاکستانیای مقیم خارج از پاکستان میارن. اصلا یه چیز دیگری که شاید درباره پاکستان باید گفت به نظرم اینه که جامعه مهاجر خیلی بزرگی دارن. تو یوتیوب پاکستانی من یک چرخی زدم، یه موضوع مشترک و داغ موضوع مهاجرته. و البته مهاجرت برای پاکستان موضوع تازه‌ای هم نیست. اصلا یه جامعه‌ای که یه بخش بزرگیش خیلی کم سواد و فقیر و بی امکاناتن، یک بخش تحصیل کرده هم داره، یه بخش خیلی تحصیل کرده هم داره. از دهه 50 و 60 یه گروهی زیادی از پاکستانی‌ها مهاجرت کردن، از جمله یک گروه‌های از تحصیل کرده هاشون. بعضیشون در جامعه میزبان آدم‌های مهم و اثرگذاری شدن، در آمریکا، در کانادا، در درجات کم، در انگلیس در درجات کمتری، حالا در اروپا. و این جامعه مهاجر وصل هم هستند به پاکستان و به نظر میرسه که از نظر اقتصادی و از نظر فرهنگی تأثیرگذار هم هستن در پاکستان تا حدی حداقل. اینم برای من موضوع جالبی بود. رابطه پاکستان با چین هم مخصوصا در سالهای اخیر جالب شده. چین خب قدرت جدیدیه، پاکستان نزدیک به چین و سعی میکنه از این نزدیکی استفاده بکنه. یه پروژه زیرساخت بزرگ دارن، چاینا پاکستان اکانومیک کوریدور. توش جاده هست، خط آهن هست، خط لوله هست،
یه بخشی از این طرح ابتکار یک جاده و کمربنده. بجز این سرمایه‌گذاری زیادی هم داره چین میکنه در پاکستان، کمک هم داره میکنه. بجز روابط سیاسی سعی میکنه از نزدیکی جغرافیایی به این قدرت بزرگ جدید هم پاکستان استفاده بکنه. این ابتکار جاده و کمربند هم اگه براتون جالبه بگید یه جای بررسیش بکنیم، چون من دوست دارم بیشتر دربارش بدونم و میخوام بدونم که شما هم کنجکاوی بهش دارید یا نه. این یه خلاصه کوتاهی بود درباره پاکستان، یکی از ملت‌های همسایه ایران با فرهنگ و زبانی که هم به ما خیلی نزدیکه هم خیلی از ما دوره. یک کشوری که اسلام، کریکت، ارتش و دستگاه اطلاعاتی قوی و البته ترس از هند به نظر میرسه که چسبی باشه که داره این ملت رو به هم میچسبونه، به قول آقای تیم مارشال. این ویدیو رو اگر پسندیدید پیشنهاد میکنم ویدیوی تاریخ هند رو هم ببینید. اگر ندیدید که حتما ببینید، اگر هم دیدین یه بار دیگه الان که این داستان پاکستان رو میدونیم ببینید. تاریخشون تا یه جای مشترکه و با هم دونستن تاریخشون واقعا تکمیل میکنه، تصویر ما رو یه خورده از منطقه خودمون تکمیل تر میکنه. مرسی.